بریم دخترم. بیا با من بریم. بیا. بابا عدنان چی؟ نه دخترم، وقتی اینجا کارش تموم بشه خودش میاد دنبالت. ولی از دستم ناراحت میشه. دخترم من نمیتونم اینجا ولت کنم برم. بیا با هم دیگه بریم. زویا، تو به هم دروغ گفتی که دارم میرم دوستمو ببینم. آره رفته بودم دوستمو ببینم. دیدم این تنها توی پارکینگ وایستاده. بهش بگو دیگه. بهش بگو عدنا چی کار کرد. بگو. بابا اصلا اینطوری نیست. شما الکی عصبانی شدی. تو چی داری میگی؟ من با چشای خودم دیدمش. اون با یکی از دوستاش بود توی مهمونی. صبر کنید ببینم، به منم یه چیزی بگین. فقط دارین با هم تو فعلا هیچی نگو. درست به هم بگو ببینم. دخترم دارم میبینم یه چند روزه که تو خیلی ناراحتی. انگار که یه غم عجیبی روی صورتته. راستشو بگو لطفا. باشه شما نگران نباشین. اگه چیزی بود اول از همه به شما دوتا میگفتم. من خوشحالم. ولی خوشحالی تو فقط تو حرفه. ببین یه چیزی ازم مخفی میکنی. قبل از اینکه دیر بشه راستشو به هم بگو. باشه آروم. من میرم حرف میزنم. تو هم اینطوری عصبانی نشو دیگه. بیا با هم حرف بزن. چی شده؟ به هم بگو ببینم چی شده. زویا چی شده؟ این کجا رفته؟ نباید اینطوری کنی دخترم. باید درست حرف بزنی. بعدشم بابات عادت داره به همه چی شک بکنه. عدنان بچه خیلی خوب و با محبتیه. الو کجایی تو؟ دارم میگم کجایی تو؟ با بابام اومدم خونه. باشه الان میام دنبالت. چی شده؟ کیه؟ عدنان داره میاد. بهت که گفتم از جات تکون نخور. برای چی رفته بودی؟ میدونی من چقدر نگران شدم؟ بابا به زور منو با خودش برد. من بهش گفتم تو اجازه نمیدی. اونم گفت تو تنهایی و خب اونجا چی میشد؟ میخوای به خانوادت نشون بدی من مراقبت نیستم، بی اهمیتم؟ میدونی مجبور شدم چه سوالای عجیبی رو جواب بدم؟ یه چیزی رو خوب گوش کن. من از تو یا از خانوادت اصلا نمیترسم. اگه بخوای میتونی کل عمرتو پشیمون بمونی. دوباره همچین کاری رو نکن. कि तुम ही याद हो